سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان. امیدوارم هر جا هستید حال دلتون خوب باشه و تنتون سلامت باشه. پوریا هستم و ما در این چنل سعی میکنیم تا به شما عزیزان آگاهی های پزشکی بدیم و به سلامت و سبک زندگی سالم شما کمک بکنیم. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه براتون مفید باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید اولین نفراتی باشید که مطلع میشید و اگر دوست داشتید به دوستان، اطرافیان و یا هر که فکر میکنید که این موضوعات میتونه بهش کمک کننده باشه چنل ما رو معرفی بکنید. مبحث امروز راجع به ریزش مو هستش و به طور اختصاصی ریزش موی مردانه، چون انواع دیگر ریزش مو قابل کنترل هستن و حالا شاید تا یک ویدیوی کوتاه راجع به کلیت ریزش مو که دلیلی غیر از دلیل ارثی یا آندروژنیک دارن بسازم و در اون توضیحاتی رو خدمت شما عزیزان ارائه بکنم. اما ویدیو امروز راجع به الگوی طاسی مردانه یا ریزش موی ژنتیکی هست. الگوی طاسی مردانه در حقیقت یکی از نشانه‌های ثانویه بلوغ جنسی در برخی افرادی است که فولیکول‌های موی اونها به هورمون دیهیدروتستوسترون حساسه و از هر دو طرف درخت خانواده میتونه به فرد به صورت ارث برسه. به این معنی که اگر شما پدرتون موهای پرپشتی داره، هرگز به این معنی نیست که شما هم حتما موهای پرپشتی خواهید داشت یا ریزش موی ژنتیکی نخواهید داشت. درخت خانوادگی که میگن یعنی هم از طرف خانواده مادری و هم از طرف خانواده پدری، تمام اعضای خانواده میتونن به شما این ارث رو منتقل بکنن، اما تجربیات نشون میده که بیشتر از سمت خانواده مادری و اگر در پدر بزرگ یا دایی ها در حقیقت مشاهده بشه ریزش موی ژنتیکی، فرد بیشتر در معرض ابتلا به ریزش موی ژنتیکی. این بیماری همونجوری که گفتم ناشی از اینه که هورمونی به نام دیهیدروتستوسترون که مشتق هورمون تستوسترون مردانه است و یک آنزیم یا هورمون به نام 5 آلفا ردوکتاز مسئول تبدیل تستوسترون به دیهیدروتستوسترون هست و این دیهیدروتستوسترون در حقیقت به فولیکول‌های مو متصل میشه و باعث میشه که در طول زمان اونها ضعیف بشن، مواد مغذی بهشون نرسه و تا جایی پیش میره که به مرگ فولیکول منتهی میشه و مویی که میریزه دیگه مجدد هم رشد پیدا نمیکنه، به خاطر اینکه فولیکول مو یا پیاز مو دچار مرگ میشه و دیگه در حقیقت توانایی رشد مو رو نداره. خب ممکنه برای شما سوال بشه که چگونه میتونم تشخیص بدم که ریزش موی ارثی رو دارم یا نه. ببینید، شناسایی الگوی طاسی مردانه حتی برای کسایی که تجربه بالینی ندارن بسیار آسانه، چرا که فقط بر روی موی بالای سر تأثیر میذاره و باعث ایجاد الگوی طاسی نلحسبی میشه، یعنی موها از دو طرف سر شروع به عقب رفتن و ضعیف شدن میکنن. اما تعدادی الگوی رایج ریزش مو مثل عقب رفتن خط مو، نازک شدن مو و یا نازک شدن تاج مو یا گسترش نازک شدن عمومی مو هستن که اینها هم الگوهایی هستن برای ریزش موی ژنتیکی یا در حقیقت ارثی. اما مسئله‌ای که مهمه در این زمینه اینه که ریزش موی ارثی بر روی موی دو طرف سر و پشت سر تأثیر نمیذاره. اما بهترین راه برای دونستن اینکه شما به آرزه ریزش مو دچار هستید یا نه، اولیش اینه که خودتون به عقب رفتن خط مو و نازک شدن موهاتون توجه بکنید. دومیش اینه که اگر افراد دیگه‌ای به شما اطلاع میدن که موهاتون داره کم پشت میشه، نازک میشه و یا خط موتون عقب میره، میتونید به این موضوع مشکوک بشید، چرا که گاهی خودتون متوجه کم شدن موهاتون نمیشید. و راه سوم هم ریزش موی بیش از حد بر روی بالش، کف حمام
و یا هنگام آراستن موها هستش. خب اما میرسیم به بخش درمان ریزش موی ارثی. ببینید ریزش موی ارثی درمان قطعی نداره، ولی کن میشه این پروسه رو عقب انداخت یا حتی خیلی عقب انداخت و اگر موفق بشید که این پروسه رو تا زمانی عقب بندازید که دیگه هورمون‌های مردانه به اون صورت در بدن فعالیت نمی‌کنن و سنین بالاتر در حقیقت فرد وارد سنین بالاتر میشه، دیگه در اون زمان شاید هورمون‌ها توانایی ریزش مو رو نداشته باشن و اگر موها رو بتونید تا اون زمان نگه دارید به احتمال زیاد ماندگار بشن بر روی سر شما. اما خب چیزی که اگر شما سرچ بکنید و به نتیجه برسید یا اینکه بخواید از منابع و سورس‌های مختلف بخونید، در نهایت به ناامیدی ختم میشه براتون. به چه منظور؟ به چه معنی؟ به این معنی که خب همه جا میگن راهی برای جلوگیری ازش نیست، مطمئن ترین راه کاشت مو هستش. ببینید کاشت مو درسته که مطمئن ترین راه برای ریزش موی ارثی هست، اما متاسفانه کاشت مو خیلی اما و اگر درش هست. مثلا شما زمانی که موهاتون میریزه ممکنه در سن 25 سالگی باشید، ممکنه در سن 18 سالگی باشید، ممکنه در سن 30 سالگی باشید. هیچ کدوم از این اعداد عددی نیست که فعالیت هورمون‌های مردانه شما به حدی رسیده باشه که شما بتونید اطمینان حاصل بکنید دیگه ریزش مو از اون پس نخواهید داشت. چرا که ریزش مو در همه افراد به یک صورت نیست. بعضیا قسمت پشت سرشون دچار ریزش مو میشه، بعضیا جلوی سرشون، بعضیا از هر دو ناحیه، بعضیا تاسی کامل، بعضیا تاسی نصف و نیمه. و خب اون افرادی که دچار تاسی کامل میشن که خب قطعاً بهترین گزینه براشون کاشت مو هست، اما باید در یک سنی باشه که فعالیت هورمون ها طوری باشه که دوباره باعث مرگ فولیکول ها نشه، که خب قاعدتاً این سن بالای 35 حتی شاید 40 زمانی باشه که بشه قطعی به این نتیجه رسید که الان میتونید کاشت موی مطمئن داشته باشید و تا قبل از اون باز هم احتمال مرگ فولیکول های موی شما هست. از طرف دیگه اونهایی که دچار ریزش موی نصفه میشن، حالا یا فقط پشت سرشون یا فقط جلوی سرشون یا یه نواحی خاصی از سرشون دچار ریزش کامل میشه، اگر برن بکارن و دوباره نواحی دیگه موشون بریزه، در حقیقت ضرر بزرگی کردن از دو جهت. اولین جهت این که خب یه هزینه‌ای رو شما میکنید و میرید و موتون رو میکارید، هم از نظر زمانی و هم از نظر مالی دچار ضرر میشید. از طرف دیگه بانک موتون رو وقتی دست بهش میخوره هر سری تضعیف میشه و ممکنه اصلا بانک موی یک نفر به بار دوم کارش نکشه و در بار اول در حقیقت اتمام ظرفیت بانک مو رو در فرد شاهد باشیم، به این معنی که برای دفعه بعد دیگه بانک موش جوابگو نباشه برای کاشت مو. بنابراین شما یک طرف موتون رو میکارید، طرف دیگهش میریزه و نتیجه حتی بدتر از اون چیزی میشه که اول بود. بنابراین پیشنهاد خود من این هستش که اگر دچار ریزش موی ارثی هستید جلوش رو بگیرید و به کاشت مو در مرحله آخر فکر بکنید. حالا چجوری میشه جلوی ریزش موی ارثی رو گرفت؟ ببینید داروهایی رو در این زمینه داریم که من خدمتتون در دسته‌بندی های مختلفی که هست معرفی میکنم. داروهایی که مؤثر در تحریک رشد مو هستن شامل ماینوکسیدیل که به صورت موضعی مصرف میشه و هورمون رشد طبیعی انسانی یا سوماتوتروپین که شاید اسمش رو شنیده باشید، ورزشکاران گاهی مصرف میکنن در ورزش، ولی خب این خاصیت رو هم داره که باعث تحریک رشد مو میشه و همچنین ویتامین ها و مواد معدنی مثل زینک، اینها باعث تحریک رشد مو میشن. اما داروهایی که باعث مهار 5 آلفا ردوکتاز و مهار تولید دیهیدروتستوسترون در بدن میشن شامل فیناستراید و پروژسترون که اینها در حقیقت میان اون
5 آلفا ردوکتاز که باعث تولید دیهیدروتستوسترون میشه رو مهار میکنن کامل در بدن و کاری میکنن که دیگه دیهیدروتستوسترون در بدن تولید نشه. که خب همینجا راجع به این داروها بگم که این 2 تا ایراد خیلی بزرگ دارن. ببینید دیهیدروتستوسترون در بدن شما فقط باعث ریزش موی شما نمیشه، بلکه صفات ثانویه جنسی، کلفت شدن صدا، حالا رشد موهای بدن و همچنین رشد و بلوغ جنسی و کارکرد اندام جنسی کاملا به این هورمون وابسته است. زمانی که شما دیهیدروتستوسترون در بدنتون کامل قطع میکنید ممکنه به بیماری‌های جنسی، به عدم نعوذ، به خیلی مشکلات دیگه دچار بشید. بنابراین این دارو هرگز منطقی نیست مصرفش، یعنی به صورت خوراکی فیناستراید یا پروژسترون هرگز منطقی نیست مصرفش. از طرف دیگه اینها فقط دیهیدروتستوسترون رو از بین میبرن، ولی موضوعی که مطرحه اینه که خود تستوسترون هم میتونه باعث ریزش موی شما بشه، اما در حد و حدود خیلی ضعیف‌تر. و این داروها میان دیهیدروتستوسترون رو از بین میبرن، اما همچنان تستوسترون باقی مونده در بدن مردان خیلی وقتا باعث میشه که ریزش مو رو هم داشته باشن. خیلی ها فیناستراید مصرف کردن و میگن هنوز هم ریزش مو داریم، دلیلش دقیقا همینه. و شاید حتی یعنی در این زمینه هم به شما کمکی نکنه که اگر مصرفش بکنید میشید 2 سر ضرر، یعنی نه ریزش موتون رو کنترل کردید و اینکه هم به بیماری های دیگه ای از جانب این داروها میتونید دچار بشید. بنابراین این داروها حتی طبق علم روز پزشکی مصرفش کاملا مردود. اما دسته سوم داروها که مشابه دسته دوم هستن و باز هم مصرفشون به صورت خوراکی مردوده، داروهای آنتی آندروژن هستن، یعنی داروهایی که کلاً از بین برنده هورمون‌های جنسی هستن. آندروژن یعنی جنسی، یعنی تستوسترون، دیهیدروتستوسترون و هر هورمون جنسی دیگه رو در بدن شما کاملا خنثی میکنن، مثل کتوکنازول یا اسپیرونولاکتون، که باز هم اینها به دلیلی که مشابه دلیل مصرف نکردن فیناستراید هست رد میشه مصرفشون. اما خب پس حالا چه کار بکنیم؟ اینها که همه رد شد. ببینید داروهای دست اول یعنی ماینوکسیدیل به صورت موضعی و ویتامین ها به صورت خوراکی و مواد معدنی، اینها باید یک بخشی از درمان شما باشن. یعنی شما باید از ماینوکسیدیل به صورت روزانه و از ویتامین ها و مواد معدنی که برای موتون لازمه مثل زینک به صورت روزانه مصرف بکنید و استفاده بکنید. در بخش دوم قطعاً شما لازم دارید که حداقل در ناحیه سر دیهیدروتستوسترون رو از بین ببرید یا 5 آلفا ردوکتاز رو اونجا مهار بکنید، که خب برای این منظور میتونید از پروژسترون به صورت موضعی استفاده بکنید، حالا یا در شامپو و یا به صورت محلول، که داریم شامپوهایی که حاوی پروژسترون باشن و محلولش هم اگر به داروساز سفارش بدید براتون خواهد ساخت. و قطعا خوبه که از دسته سوم هم یک دارو رو اگه میشه به صورت موضعی مصرف بکنید. چه دارویی؟ کتوکنازول علاوه بر شکل خوراکیش یک شامپو معروفی هم داره که شاید بشناسید. حالا خیلی ها ممکنه کارکرد این شامپو رو در ضد شوره بودنش بشناسن، اما خب کتوکنازول آنتی آندروژنه و باعث میشه که دیهیدروتستوسترون در سر شما خنثی بشه. بنابراین از شامپوی کتوکنازول هم استفاده باید بکنید. و حالا هر شامپوی دیگری که حاوی ماده است مثل کافئین، مثل گیاهانی که باعث میشن که ریزش موی شما کمتر بشه باید استفاده بکنید. یعنی به صورت کلی خوراکی فقط باید ویتامین ها و مواد معدنی رو مصرف بکنید و به صورت موضعی از ماینوکسیدیل و از بین برنده های دیهیدروتستوسترون که بهتون گفتم چیا هستن، پروژسترون و کتوکنازول استفاده بکنید. در آخر هم راجع به ماینوکسیدیل یک سری اعتقادات غلط وجود داره، مثل اینکه مثلا ماینوکسیدیل باعث التهاب پوست روی سر میشه. ببینید التهابی که ماینوکسیدیل ایجاد میکنه روی پوست سر سطحیه و باعث خارش میشه و اگر تداوم داشته باشید در استفادهش این موضوع از بین خواهد رفت.
و موضوع دیگه این که میگن ماینوکسیدیل اگر بزنیم در حقیقت بعدش اگر قطع بکنیم موهامون دچار ریزش میشه. این حرف هم اشتباه است. ببینید رشد مو شامل 3 فازه که شما وقتی اول ماینوکسیدیل رو به سرتون میزنید، اولین فاز احیای اون فولیکول موتون هست، به این صورت که ماینوکسیدیل گردش خون رو در اطراف اون فولیکول افزایش میده و باعث میشه مواد مغذی بیشتر بهش برسه و اون فولیکول احیا میشه. در فاز دوم رشد مو رو داریم، یعنی اون فولیکول شروع میکنه به در حقیقت رشد مو از خودش و در فاز سوم تثبیت میشه موی شما ماینوکسیدیل رو وقتی به صورت مداوم مصرف کنید، اون مو از حالت در حقیقت بچگی خودش در میاد و وارد فاز تثبیت میشه و ثابت میشه روی موی شما. حالا شما اگر ماینوکسیدیل رو قطع هم بکنید، اون مو به دلیل قطع ماینوکسیدیل نمیریزه. اگر هم میبینید دچار ریزش میشید، به خاطر اینکه هر لحظه شما در خطر در حقیقت چسبیدن دیهیدروتستوسترون به فولیکول موتون هستید، چون دچار ریزش موی ارثی هستید و وقتی ماینوکسیدیل رو قطع میکنید خب قطعا دیهیدروتستوسترون کارش رو راحت‌تر انجام میده و دچار ریزش میشید. این دلیلش ماینوکسیدیل نیست. در کل امیدوارم که سالم و سلامت باشید و از هر نوع بیماری به دور باشید. هم سلامت شما هم زیبایی شما قطعاً دارای اهمیت بسیار زیادی، مراقب هر دوی اونها باشید. امیدوارم حال دلتون خوش، شاد، پیروز و سلامت باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.